Hi everybody, how are you doing today? Hope you are doing great and waiting for another session with Bumble Languages. سلام به همگی، امیدوارم حالتون خوب باشه. با جلسه دیگه ای از درس‌های Bumble Languages در خدمتتون هستم. امروز می‌خوایم در مورد کاربردهای would صحبت کنیم. با من همراه باشید. And let's get started. Would is an auxiliary verb. Actually, it's a modal auxiliary verb. Would در درس modal verb ها فکر میکنم بهش اشاره کردم که در واقع یکی از افعال modal هست. modal auxiliary یعنی هم فعل کمکی است و از نوع modal verb که در زبان فارسی به فعل ناقص ترجمهش کردیم. ولی اصلا ناقص نیست، کلی معنی و کلی کاربرد داره. اول از همه با فرمول شروع کنیم. مثل بقیه modal verb ها we have subject, then we have would plus base form of the verb. Base form of the verb. Or we can say bare infinitive. پس مثل سایر modal verb ها یا افعال کمکی بعد از would فعل به شکل ساده پایه میاد. در واقع میشه مصدر بدون to. به این مثال ها نگاه کنید. شکل سوالی منفی و خبری رو براتون نوشتم. I would like tea. I would like means I want. I want some tea. I'd like some tea. جمله خبری هست. She would not go. She would not go. Just like other modal verbs, when we add not to would, we change it into negative form. Would you help? Would you help me? Would you help? We put the auxiliary or the modal verb at the beginning to change it into question form. خب شکل منفی که not میگرفت، شکل سوالی هم مثل همیشه میاد اول جمله. نکته که داریم مخفف would apostrophe D هست و در این حالت شبیه کدوم فعل هست؟ شبیه auxiliary had در past perfect هست. به این دو تا جمله نگاه کنید. He'd finished و he'd like coffee. از کجا بفهمیم کدوم would کدوم had؟ خیلی راحته. بعد از had ما past participle داشتیم. پس he'd finished قطعا اینجا apostrophe D stands for had. He'd like coffee. If after apostrophe D we have the base form or the bare infinitive, it should be would. پس اگر که فعل ساده بعدش داشتیم قطعا would هست. اگر past participle داشتیم had هست. خب این فرمول بندیش که چون در درس‌های قبل به اندازه کافی در مورد این نوع جمله ها و این نوع افعال صحبت شده ازش میگذریم برسیم به بحث مهمتر که کاربردهای would هست. با من همراه باشید. The first use of would is for the past. We can use as the past form of will or be going to. خب یکی از کاربردهای would در زمان گذشته هست و معمولا به جای will یا be going to میتونیم would رو بذاریم. معمولا از این ساختار در نقل قول ها استفاده میشه. یعنی ما الان یه چیزی رو میگیم، فردا یه کسی میخواد اون رو نقل قول کنه، یا دیروز شخصی چیزی رو گفته ما الان داریم نقل قول میکنیم و اون دیروز مثلا در مورد الان حرف زده بود. مثال رو ببینید براتون جا بیفته. She said that she would buy some eggs. 1 ساعت پیش، 2 ساعت پیش جمله‌ای که او گفته چیه؟ به من گفته I'll buy some eggs. من تخم مرغ خواهم خرید. I'll buy گفته I will buy. حالا من بعد از چند ساعت دارم میگم که اون گفت که تخم مرغ میخره. گفته بود، قبلا گفته بود که خواهد خرید. پس یه جورایی میشه در واقع آینده‌ای که تو زمان گذشته به کار برده. بهش آینده در گذشته هم میگیم. یعنی ما در زمان قبل در مورد کاری که قرار انجام بدیم حرف زدیم. خب حالا من این I will buy که چند ساعت پیش یا چند روز پیش گفته شده رو میخوام توی این جمله نقل قول کنم، بگم اون به من چی گفته بود. She said that she would buy some eggs. مثال بعدی. Why didn't you bring your umbrella? I told you it would rain. چرا چترتو نیاوردی؟ من بهت گفتم که بارون میخواد بیاد. گفتم که قراره بارون بیاد. در واقع جمله‌ای که اون موقع بهش گفتم، دیروز گفتم، 1 ساعت پیش گفتم، صبح گفتم مثلا بوده It's going to rain.
و الان میگم I told you it would rain. قبلا بهت گفتم که بعدش قراره بارون بیاد. مثال بعدی رو ببینید. در اینجا یک کمی در واقع کاربرد would رو با used to مقایسه میکنیم. اگر درس used to رو دیده باشید. We use the structure used to talk about something that we did in the past regularly, but now we don't do it anymore. Like, for example, when I was a kid, I used to eat a lot of meat, but now I don't. I used to cry a lot, but now I don't. I used to climb the trees, but now I don't. خب پس این کاربرد used to بود. برای کاری که در گذشته انجام میدادیم ولی الان انجام نمیدیم. Now, if we want to talk about something nostalgic in the past and we want to go in details about the things we did in the past, we can use would. Look at this example. When I was a kid, I used to stay in my grandmother's house. وقتی که بچه بودم خونه مام بزرگم میموندم. همیشه خونه مام بزرگم میموندم برای مدت طولانی مثلا. خب حالا میخوام بگم اون زمان چه کارهایی میکردم. میخوام دیتیل بیشتر، جزئیات بیشتری بدم. اینجاست که از would استفاده میکنم. We would یا I would. I mean me and my cousins for example. We would dance, we would talk and we would play a lot. میرقصیدیم، بازی میکردیم، حرف میزدیم. پس این بخش میشه بخش ناستالژیک یا در واقع اون جزئیاتی که از اون زمان گذشته میخوام براتون تعریف کنم. خب کاربرد اول would بود. تخته رو پاک میکنم، با کاربرد دوم برمیگردم. کاربرد بعدی would در جملات چی بود؟ یادتون هست conditionals type 2 and type 3 در جملات شرطی نوع دوم و نوع سوم ما would استفاده می‌کردیم. The first example is conditional type 2. I wouldn't do that if I were you. اگه جای تو بودم این کار رو انجام نمیدادم. شکل جمله، فرم جمله حالت گذشته داشت اما در مورد الان هست. I wouldn't do that if I were you. Something that can happen or we are warning and it hasn't happened yet. The third conditional example. If he had lost his job, he would have had یه فعل had هم میخواد. He would have had no money. خب اگر شغلشو از دست داده بود پولی نداشته. Did he lose his job? No. Did he have money? Yes. پس در واقع این imaginary میشد. Unreal هست. یعنی چیزی که اتفاق نیفتاده در گذشته یا اتفاق افتاده در گذشته و الان نمیتونیم تغییرش بدیم. دیگه کار از کار گذشته. اگه یادتون باشه تو این حالت از would و have و past participle استفاده میکردیم. توی conditional type 2 از would به اضافه base form استفاده میکردیم. پس کاربرد دوم conditionals type 2 and 3 بود. بریم برای کاربرد بعدی. کاربرد بعدی would for polite request or question. قبلا همین رو گفتیم در درس رستوران برای خرید. در جاهای مختلف رو چندین بار گفتیم. یکی از کاربردهای خاص would برای درخواست یا پرسش مؤدبانه تر و رسمی تر هست. مثال Would you open the door please? Of course it is more polite than will you open the door or can you open the door. Would you open the door please? این درخواست هست. Or I would like some coffee. یه request هست دیگه وقتی میگید من اینو میخوام اینو دوست دارم. It's more polite than I want some coffee. I'd like some coffee. Please. میتونید please رو بگید میتونید نگید. کاربرد بعدی would for uncertainty. When you are not very certain. You have doubt. You are less sure about something. For example, he would seem to be getting better. He would seem to be getting better. It is less certain than this sentence. He seems to be getting better. Uncertainty یعنی عدم اطمینان. When we are not sure. و وقتی که would رو به کار میبریم به جای اینکه یک جمله مثلا حال ساده به کار ببریم
در واقع درصد اطمینانمون نسبت به اون چیزی که داریم میگیم کمتر هست، کمتر مطمئن هستیم. جمله اول he would seem to be getting better یعنی به نظر میرسه که اون داره بهتر میشه. این جمله قطعیتش و درصد اطمینانم کمتر از وقتی هست که بگیم he seems to be getting better. وقتی میگیم he seems to be getting better یکی مریضه رفتیم ملاقاتش بعد میگیم به نظر میاد که داره بهتر میشه. ولی اگر بگیم he would seem to be getting better یعنی خیلی هم مطمئن نیستیم که داره بهتر میشه حالش. یا مثال بعدی it would appear that I was wrong. This is less certain if I said it appears that I was wrong. یعنی که معلومه یا معلوم میشه که من اشتباه میکنم. اینجا یه کمی اطمینانمون کمتره یعنی اینکه احتمال اینکه من اشتباه کنم کمتره. It would appear یعنی خواهی دید میبینی که من اشتباه میکنم یا نه. پس یعنی ما مطمئنیم که اشتباه نمیکنیم. پس برای قطعیت کمتر یا جایی که شک داریم هم میتونیم از would استفاده کنیم. بچه‌ها would چندین و چند کاربرد داره اما کاربردهایی که شما خیلی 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 میبینید و ازش استفاده میکنید این چند تایی که بود که گفتم براتون و فکر نمیکنم نیازی باشه که همه کاربردها رو بدونید چون اینجوری یه کمی کانفیوز میشین. در واقع یه جورایی همشون به یک شکل به هم مربوط هستن فقط اسما و عناوینشون با هم تفاوت داره. پس حتما درس امروز رو از اول مرور کنید تیکه تیکه برای هر کاربرد سعی کنید ویدیو رو پاس کنید یه چند تا جمله برای خودتون بنویسید تا تو اون قسمت کاملا جا بیفته براتون و بعد برید قسمت بعدیش رو تماشا کنید. این هم از درس امروز. امیدوارم دوستانی که در کامنت ها خواسته بودن از من که would رو توضیح بدم به پاسخ سوال هاشون رسیده باشن و دوستانی هم که هنوز براشون این سوال ایجاد نشده بود با دیدن این ویدیو بتونن کاربردهای درست would رو یاد بگیرن و در مکالمات و کارهای روزمرهشون ازش به درستی استفاده کنن. Till next session, take good care of you and goodbye.